سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم این کلاه خوشگل رو با همدیگه ببافیم که خیلی ساده و آسون و در عین حال شیک هست که من برای بافتش از کانوای کارتوپو استفاده کردم که اینم مشخصات رنگشه و خود کانوا و همطور که میبینید اینم ضخامتش هست و قلاب شماره 8 نشون نمیده. قلاب شماره 8 و نکته خاصی نداره، فقط اینکه این کلاه اگه با یک کانوای ضخیم بافته بشه، ببینید این قسمت ها درشتر هست، یه جلوه دیگه داره، ولی اگه با نخ ظریف بافته بشه باز اینا ریزتر هست و این تعداد این قسمت هاش بیشتر میشه و جلوه دیگه داره، زیبایی دیگه داره. نکته خاصی نداره، بریم که با هم دیگه ببافیمش. خب برای شروع کنیم به زنجیره زدن و به اندازه‌ای که میخواین قد کلاهتون باشه زنجیره میزنید. من تقریبا 30 سانت میخواستم باشه که به اندازه که به نسبت ضخامت این نخ و قلاب 35 تا زنجیره زدم. بعد کارم رو برمیگردونم، میخوام بافت رو توی این حلقه های پشتی انجام بدم. از زنجیره دوم شروع به بافت میکنیم و توی این حلقه های پشتی پایه کوتاه میبافیم به این ترتیب. روی هر زنجیره به ترتیب پایه کوتاه میبافیم تا آخر این قسمت باید 10 تا زنجیره رو نگه داریم و بافت توشون انجام ندیم. و من این بافت پای کوتاه هم رو ادامه میدم تا 24 تا پایه. خب 24 تا پایه رو که بافتم، حالا میام اینجا قلابو میبرم داخل حلقه، نخ میگیرم و از روی این حلقه روی قلاب ردش میکنم، به اصطلاح بست یا پایه شلال میزنم. بعد یه دونه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم. روی هر کدوم از این 24 تا پایه یک پایه کوتاه توی این حلقه‌های پشتی شروع میکنم به بافتن به این شکل. خب تا این آخر که پای کوتاه بافتم، این پایه آخره. توی حلقه پشتیش پای کوتاه میبافم، بعد یه دونه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم و دوباره به ترتیب روی هر کدوم از این پای کوتاه ها توی حلقهای پشتیشون پایه کوتاه میبافم تا برسم به این قسمت. خب ببینید من تا این قسمت 24 تا پای کوتاه بافتم. اینجا این همون پایه‌ایه که توی این زنجیره بست زدیم و من توی این حلقه پشتیش یه دونه پایه کوتاه میبافم. بعد میام توی زنجیره بعدش و داخل این حلقه پشتیش یه دونه پایه کوتاه میبافم. زنجیره بعدی داخل حلقه پشتیش یک پایه شلال میزنیم به این شکل. بعد زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم و از همینجا شروع به بافت میکنیم و توی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم به این ترتیب تا برسیم به این آخر. تا این آخر بافتم و اینم همطور که میبینید آخرین پایه هست. داخل حلقه پشتیش پایه کوتاه میبافم، یه دونه زنجیره میزنم، مثل رجهای قبلی کارو برمیگردونم و از همون اولین پایه
شروع به بافت پایه کوتاه داخل حلقه پشتی می کنم. تا برسم به این قسمت. خب من رسیدم به این قسمت. اینجا آخرین پایه هم به همون شکل می بافم. و ببینید دقت کنید که این قسمت من الان 27 تا پایه کوتاه دارم. حالا دوباره 2 تا زنجیره دیگه مثل این رج قبلی اضافه میکنیم. توی اولی پایه کوتاه میبافیم، توی بعدیش پایه شلال، بعد یه دونه زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم و مثل قبل از اولین پایه داخل حلقه پشتی بافت پایه کوتاه رو شروع میکنیم. به هم ترتیب این رو ادامه میدم تا برسم به این قسمت. زنجیره میزنم، کارو برمیگردم و دوباره توی این حلقای پشتی بافت پای کوتاه رو ادامه میدم تا برسم به این قسمت. خب من اینو تا آخر بافتم، اینجا زنجیره زدم، برگشتم دوباره به این سمت و چون 2 تا پایه اضافه کرده بودین الان من 29 تا پایه این قسمت بافتم. اینم پایه آخرمه که پایه 29 هم هست و دوباره اینجا میخوایم 2 تا دیگه بهش اضافه کنیم مثل قبل. اولی رو پایه کوتاه میبافیم، دومی رو پایه شلال. زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم، از اولین پایه توی حلقه پشتی شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم. به هم ترتیب میایم تا این قسمت، اینجا زنجیره میزنیم، برمیگردیم دوباره به این سمت زنجیره ها. Three stitches right now, and that's my last stitch. Now this time I will make a different thing. I will insert the hook from here. That's last single crochet's leg. Insert from here and insert from the chain. Grab the yarn. Um aktiv zu sein, brauche ich den richtigen Schutz. Always Ultra für bis zu 3-mal mehr Trockenheit. Pull through, pull through, pull through. Close it with a slip stitch. I'll show you one more time. Insert here, insert into the stitch, pull through, pull through, pull. Insert here, insert into the stitch, pull through, pull through, pull through. And I have 34 stitches right now. Chain, turn, make 34 single crochets, then turn back, just leave the last 10. We will start again. I'll turn back here and leave last 10 stitches.
خب من این قسمت بافت رفته برگشتی رو انجام دادم و تا الان 33 تا پایه کوتاه بافتم و الان ببینید این زنجیره اینجا میخوایم بهش اضافه کنیم که طبق پایه زنجیرهایی که اول رنگ زدیم باید 34 تا پایه داشته باشیم. به این صورت میبافیم که میایم این قسمت این حلقه رو میندازیم روی قلاب، بعد این حلقه پشتی زنجیره آخر هم میندازیم روی قلاب و حالا این نخ رو میگیریم از روی همه این حلقه های روی قلاب ردش میکنیم به این شکل. زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم این سمت توی حلقه های پشتی شروع میکنیم به بافت پایه کوتاه و 34 تا پایه کوتاه از اینجا میبافیم تا اینجا، زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردیم 34 تا پایه کوتاه هم این قسمت میبافیم تا برسیم به اینجا. خب من اینجا اینو که تا آخر رفتم 34 تا پایه رو بافتم، از این ور برمیگردم 24 تا پایه رو میبافم و 10 تا رو اینجا نگه داریم مثل همون کاری که رج اول اینجا کردیم. حالا دیگه از اینجا به بعد تکرار همین قسمتی که تا حالا اینجا انجام دادیم تکرار میکنیم. الان من اینجا 4 تا رو نگه داشتم و این قسمت 24 تا پایه رو بافتم و مثل همین کاری که اون اول کردیم بعد از اینکه 24 تا پایه رو بافتیم میایم توی پایه بعدش و پایه شلال میزنیم، زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم و از اولین پایه توی حلقه پشتی شروع میکنیم به بافت پایه کوتاه و تا این آخر میریم. اینجا زنجیره میزنیم، دوباره توی حلقه های پشتی پایه کوتاه میزنیم و برمیگردیم تا این قسمت. خب من این رج رفت و برگشت رو که انجام دادم و این قسمت 25 تا پایه کوتاه بافتم و الان دوباره مثل قبل میخوایم 2 تا دیگه بهش اضافه کنیم. اولی رو پایه کوتاه میبافیم، دومی رو پایه شلال توی این حلقه پشتی، زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، دوباره این قسمت 27 تا پایه کوتاه رو میبافیم، زنجیره میزنیم، برمیگردیم 27 تا پایه کوتاه دیگه میبافیم و دوباره 2 تا پایه رو بهش اضافه میکنیم. به همین ترتیب اینو دیگه تکرار میکنیم که باید به اندازه دور تا دور سر یه تعداد از این قسمت داشته باشیم. الان من ببینید اینجا از این تیکه یه قسمت دارم، این قسمت دوممه که شروع کردم به بافتن. همینو دیگه تکرار میکنم تا این 10 تا رو تا این آخر بافتم، دوباره اینجا 10 تا رو نگه میدارم و تا 10 تا رو تا آخر ببافم. مثل هم کاری که توی این قسمت کردیم تکرار میکنیم تا اینکه این بافتمون به اندازه دور تا دور سرمون بشه. خب الان ببینید من هم کاری که گفتم رو تکرار کردم تا اینکه این بافتمون به اندازه دور تا دور سر شده و ببینید 1 2 3 و 4 تا از این تیکه ها رو بافتم. این قسمتی که تکرار میکردین رو 4 تا بافتم و رج آخر که به این پایین رسیدم حالا میام این 2 تا قسمت رو روی هم قرار میذارم، بعد قلاب رو از زیر هر 2 تا حلقه رد میکنم، این قسمتی که طرف خودم هست، این نخ رو میگیرم میارم بیرون، بعد نخ رو میکشم سفت بشه، یه دونه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. حالا این قسمتی که طرف خودم هست قلاب رو از زیر هر 2 تا حلقه رد میکنم، اینجا قلاب رو از حلقه پشتیش نخ رو میگیرم میارم از روی حلقه روی قلاب ردش میکنم و همین ترتیب این بافت رو ادامه میدیم تا جایی که میخوایم پهنای قسمتی باشه که میخوایم برگرده روی کلاهتون که من حدوداً 10 تا پایه رو به این شکل میبافم.
خب 10 تا بره رو که به این شکل بافتم این قسمت، بعد حالا اینجا میام یه دونه زنجیره میزنم و از همون پایه قلابو میبرم داخل و این دفعه از پایه بعدش این دفعه هم این قسمتی که به سمت خودم هست قلاب رو از زیر هر دو تا حلقه میبرم و هم این سمت قلاب رو از هر دو تا حلقه میبرم و پایه شلال میزنم. به این ترتیب این دو تا قسمت رو به هم وصل میکنم. تا برسم به این بالای کلاه. خب ببینید اینجا این آخرین پایه من هست، هم این سمت هم طرف مقابل. پس میزنم، بعد یه دونه زنجیره میزنم، نخو یکم بلند قیچی میکنم تا میخوام برای اینکه میخوام با نخ و سوزن این حفره بالای کلاه رو ببندم. به این شکل سوزن رو نخ کردم و از ما بین پایه ها ردش میکنم و این نخ رو میکشم. کامل این بالای کلاه ببینید بسته شد و بعد با این نخ گرهش میزنم که صفر بشه. همینجا پشت کلاه ما هست، پس ما نخ و همین سمت محکم میکنیم و اضافه شو ما بین بافت پنهان میکنیم. خب ببینید من اینجا پشت کلاهم بود، برش گردوندم روی کلاهم و اینجا جاییه که اتصال دو قسمت رو انجام دادین و ببینید با جاهای دیگه تفاوتی نمیکنه. اینم از آموزش امروزمون. امیدوارم که این آموزش رو هم دوست داشته باشید، ببافید و لذتش رو ببرید. موفق باشید. خدا نگهدار.